برای اولین بار اصطلاح نسل زد یا جنزی رو توی اعتراضات 401 شنیدن. پرونده امروز ما برمیگرده به داستان یه جنایت که توی آموزشگاه اتفاق افتاده و نسل زدی ها نقش‌های متنوعی توش بازی کردن، از قربانی بگیر تا باجگیر. اگه از این نسلی یا دوست داری از این نسل بیشتر بدونی، پرونده جنایی امروزمون خیلی به دردت می‌خوره. سلام به همه شما دوستای خوب کارگاه اسمیتی، خوش اومدین به برنامه امروزمون که خیلی هم جذابه. رفقایی که تازه این کانالو میبینین لطفاً با لایک و سابسکرایب ما رو حمایت کنین و زنگوله رو هم فراموش نکنین که میتونه شما رو از ویدیوهای بعدی ما باخبر کنه. برنامه امروزمون رو میخوایم با حرفای یه پسر دهه 80 شروع کنیم که نقش کلیدیش رو توی این پرونده با این گفتگو متوجه میشیم. گفتی اون موقع کلاس 7 بود. چند سال؟ نرسیده به 13. هنوز اول سال بود، هنوز تو 12 سالگی بود. از همون روزی که اون اتفاقتون اتاق اسمشو نبر افتاد. آقا ما اون روز اصلا با کلاس این آقای چیز حال نمی کردیم. آقای قیاسفند کلا هیچ کی باش حال نمی کرد. ولی ما جیگرشو داشتیم میپیچونیم. اون روزم پیچوندیم رفتیم تو همون اتاق ایکس. اما نولند اصلا. آقا ما یه ساعتی تو وضعیت شلکس لم داده بودیم و داشتیم با رلمون چت می‌کردیم. خب حالا گفتی یهو در رو شد و چی شد؟ فیاض با 4 تا از بچه‌ها اومد تو. در رو از تو قفل کرد و خودش پرده جلو رو قشنگ کشید و کیپ کرد. این بابا با بچه‌ها چیز تمرین می‌کرد، همونی که گفتی نگو. همیشه هم میگفت ما به زودی میریم. مسابقات خیلی خب. حالا آی فیاض و شاگرداش اومدن تو اتاق و تو فکر کردی گیر افتاد. خب آره؟ تا صدای اینو اومد من پریدم پشت میزی که واسه توی جای راحت داشت که مچاله شدم توش. گوشیم هم که سایلنت بود. خلاصه این آتش خالشون رو ریختم واسه تو دراما شروع شد. خب تو چرا اونجا موندی مانی؟ مثلا چرا نرفتی بیرون؟ آقا داریم یه کلمه آقا اجازه ما میریم حاجی اون موقع منطقی ترین کار همین بود. بعدش هم بدم که نشد. بدم نشد؟ یعنی چی بدم نشد؟ سبب خیر شدیم دیگه، خیلی هم افتخار میکنیم. خب حالا همینجور داری افتخار میکنی ادامه بده ببینیم بعدش چی شد. هیچی دیگه، بخش دار که ماجرا شروع شد. خب فریض پچی کرد و اینا کمربندشون شوک کردن و حاجی یه بساطی شد اصلا. یه صحنه فوق کریپی و آقا اصلا یه جوری معلوم بود اینا دفعه اولشون، یعنی از همون اول آبان که این کلاس شروع شده بود این بساط پهن بوده انگار. جست سکند بگم برای کیا بود. اول مهیار رو امیر رو مجبور کرد که شروع کنن، بعد رفت سراغ ایلیا و آرمین. این بنده خدا ایلیا خیلی لاغر و باریک و برو سفید. یهو فیاض رفت جلوش و یه رژ لب داد و گفت بزن. حاجی برگام انگار روال این بود که هر کی با ایلیاس نقش زن و مردی باشه. اون دو تا نکبت هم که مدل نرخری داشتن پیش میرفتن. خب مانی توی این مصاحبه در مورد جزئیات شرم‌آوری از یه رابطه چند وجهی صحبت میکنه که تلخ‌تر از اونیه که شنیدنش برای شما لطفی داشته باشه. با چشم‌پوشی از جزئیات ماجرا این پسر جسور بقیه داستان رو این مدلی ادامه داد. قشنگ سرمربی کنار زمین کوچینگ میکرد که هر کی چیکار بکنه. یه وسطش آرمین رو زد کنار رو باقی ماجرا رو خودش خب بس دیگه خیلی وارد جزئیات زیادی نموند. نه میدونم متوجه شدم چه اتفاقی افتاد. همه اینا رو که گفتی راست گفتی، یعنی هیچ اغراقی تو این حرفا نیستش؟ نه آقا فیلمش هست. برای چی دروغ بگم؟ خب چی شد تو اون مثلا تو اون لحظه اصلا این نقشه به ذهنت رسید؟ خدایشون لحظه اصلا نقشه و فکری پشتش نبود. ما کلا عادتمونه، یعنی همه عادتشونه، فوری تصادفی باشه، دعوایی باشه، کنسرتی باشه، گوشی و پلی رواله هست. خب پشت میز قایم شدی تا اونا رفتن بیرون؟ آره دیگه، مگه میشد وسطون پلی بی بیرون؟ عجبا. خب وقتی رفتن چیکار کردی؟ یعنی مثلا حس و حالت بعد از دیدن اون صحنه چجوری بود؟ یه شوک ریزی زده بودم، اصلا پشم برام نمونده بود. خودم هم چطوری بگم به طور عجیب غریبی هورنی بودم. آخه اجرای زنده فرق میکنه با چیزی که تو فیلم حالا ببین، به نظرت این که آقای فیاض اول بچه‌ها رو وادار میکرد به این رابطه اصلا کلا واسه همین نبود؟ دقیقاً مثل سگم دید میزد، ولی خیلی هم ابیوز میکرد. مثلا میزد تو سر معیار میگفت فلان کن بیسار کن. باش بس. خب همینجوری که متوجه شده ایمانی از این اتفاقات فیلم میگیره و بعد از یه مدتی شروع میکنه به اخاذی. اولش از بچه‌های با رقم‌های پایین و در نهایت لقمه بزرگه رو میپیچه و میره سراغ فیاض تا سهم بیشتر رو از اون بگیره.
برای اینکه ببینیم مانی چطوری و از چه راهی تونست بدون اینکه شناسایی بشه اخاذی کنه، بهتره به زندگی مانی یه سرکی بکشیم تا به جواب برسیم. وقتی مانی تازه کلاس اول رو شروع میکنه، مامان و باباش از هم جدا میشن، در حالی که هر کدوم اون یکی رو به خیانت متهم میکرد. مانی به ما گفت حقیقت اینه که هر دوشون با آدمایی توی رابطه بودن، ولی اون یاد گرفته بود که باجش رو بگیره و سکوت کنه. مثلا فرشید، پسر جوونی که با مادرش رابطه داشته، برای بهترین کنسول بازی که آرزوش رو داشته میخریده. یا هر وقت پدرش توی سفر بوده با مادرش و فرشید میرفتن بیرون و خوش میگذروندن، شهر بازیشو میرفته و پیتزاشو میخورده و هم خورده فرمایشی هم که داشته نمیشنیده، تا اینکه مامانش بعد از جدایی خودشو از شر مانی خلاص میکنه و میندازتش گردن باباش. از اون به بعد هم زنهایی که با پدرش وارد رابطه میشدن همه جوره هوای مانی رو داشتن. پدر مانی بهش یاد داده بود که هر وقت با زنها تنها میشده بهشون بگه بابام گفته اگه من تو رو جای مامانم اوکی کنم حتما باهات ازدواج میکنم، و زنها هم حسابی براش بیضا به پاش میکردن. پس گفتی رابطه تو با سولماز خوب بود؟ آره، بهتر از اون دیگه بود. در حال هر کی دنبال بنفیت خودش بود. اونو بابا درینک و دراگشون رو میزدم، منم فقط که مزه میخوردم و بخوری میشدم. بعدش هم سالی گوششو میداد بهم میگفت برو تو اتاقت بازی کن، یا اون دوتا میرفتن تو اتاقشون و منم سر صدام در نمیومد. خب بیا از اونجایی بگو که پا سولماز اومد وسط، چی شد اصلا؟ هرچی فکرشو میکردم میدیدم باید یه کارت بانکی و یه سیم کارت که پیامک براش بیاد داشته باشم تا بتونم از اینا پول بگیرم. رفتم خودم واسه سولی لوس کردم. سولی هم که خودش آلردی خیلی واسه من و بابام سیمپ بود. یعنی چی سیمپ بود؟ سیمپ دیگه. سیمپ چیه؟ حالا واسه پسرم میگه، ولی یعنی همونجور توی پاچه خاری، توی همون چیزا واسه جلب توجه. آها خب. خیلی تایپش پیکمی بود. پس رفتی بهش گفتی که برات سیم کارت بگیره و یه کارت بانکی. آباریک. آره، گفتم این کارتی که دست منه مال باباست و منم تکون میخورم اسم میره براش. خلاصه دادیم زیر بغلش و گفتیم تو گنگت بالاست و کار خودت تو این کارو بکن، ببین مانی چی کار میکنه واسه. عجب. قبول کرد؟ آره، چرا نکنم. تازه خودم هم چوس کردم، گفتم پول سیم کارتم دوباره بر بهت میدم، ولی دمش گرم پول سیم کارت رو خودش داد. اینجوری شد که من تونستم با اون سیم کارت و پروفایل فیک برم از آرمین و امیر پول بگیرم. فقط از اون دوتا؟ معیار که باباش مرده بود، پول بچه یتیم خوردن نداره که بعدش هم تنها کسی بود که رگ داشت. اون روزا واسه طرف مثبتیش فایز داشتش در اومد. ایلیه بدبختم که هر وقت یاد قیافه پوکر فیسش میافتادم زیر دست و پا اینا با روج لب قرمز اکلیلی، اصلا دلم آتیش میگرفت. خب ولی امیر باباش حسابی پولدار بود. آمین کثافت با چشاش آتیش میبرید. با اون روشو پشم شتش یه دل و جون ایلیه رو گیر انداخته بود بیناموس. پول مفت مزه داد بهت مانی، بعد یواش یواش رفتی سراغ فیاض. آره؟ نه دیگه، مسئله پول مفت نبود آجی. خدایش اون پوفیوز دیگه حقش بود. تازه شما فکر کن بابات این کلاسای فوق‌العاده از آموزشگاه پولم میگرفت. اولین کاری که کردم بهش گفتم مهریه شهریه اینا رو پس بده. گفت به من که ندادم، دادم آموزشگاه. گفتم خواست جیب خودت بده. نمیمیری که. از طریق همون گوشی و تلگرام بهش پیام میدادی؟ آره. بهش گفتم پدر یکی از 4 تا. یه بار دیگه هم به این بچه‌ها دست بزنی ببین چی کارت می‌کنه. مرد که خر میگفت بگو پدر کدومایی که شهریه پسر تو پس بده. گفتم گو خوردی. با شهریه عمل پس بدی. عکس فیش واریزیش هم باید به من بفرستی. مانی تو واقعا تو 12 سالگی همچین کاری کردی؟ حاجی من آیکیوم بالاست. حالا فکر نکنی چون جلو دوربینی من ماتریکس خارج شدم دارم اینا رو میگم. تست بگیر ازم. من درس نخونم چون ADHD دارم. هایپر اکتیوم. ببخش من خفه‌ش می‌کنم. من نگفته بودم سایلنت کن گوشی تو. ولی زنگو حال می‌کنی؟ گرمی برده تا 3 سال پیش. ولی زنگو حال می‌کنی. مانی گفتم گوشی تو بده به من. آقا حکم ناموس داره. نمیشه بر کسی داد دیگه، درست نیست. آقا معلم پرونده ما که میخواست بدون پدر کدوم یکی از بچه‌ها داره ازش اخاذی میکنه، از برادرش که توی بانک کار میکنه کمک میگیره تا یواشکی مشخصات کسی که به حسابش پول میریزه رو پیدا کنه و اینجوری شماره تلفن سولماز حنایی رو پیدا میکنه و با یه سیم کارت دیگه شروع میکنه به این شماره پیام دادن. ولی این خط دست مانی بود. مانی میبینه که یه مرد داره پیام میده که سولماز خانم من خیلی به شما ارادت و علاقه دارم و پسرامونم توی مدرسه درس میخونن و دوست دارم که آشنا بشم با شما.
مانی که میدونه این شماره رو هیچ کس نداره و خودش هم به کسی نداده، فکر میکنه سولماز این شماره رو به یکی داده یا از همون جایی که سیم کارت رو خریده طرف داره کرم میریزه و بهش پیام میده. برای همین شماره تلفن اصلی سولماز رو میفرسته و میگه دیگه به این خطم پیام نده و این شماره رو سیف کن. آخرین باری که از بچه ها آقای فیاض پول گرفتی کی بود مانی؟ از امیر و آرمین که کلا فقط 2 بار، از فیاض بیشتر، بودن 1 ماه. 40 روز این که بعد از اینکه شماره سولی رو داده بودم به اون یارویی که نمیدونستم فیاضه، تولد دوست دخترم بود. منم میخواستم یه حال اساسی بهش بدم. پیام دادم به فیاض و یه پول درشت خواست. یا شروع کرد فحش ناموسی، فحشایی که معمولا به زنا میدن، مثلا هرزه فلان و این مدل‌ها. خیلی کانفیوز کرد. آقا قبلا با هم مثل مرد حرف می‌زد. شما گفته بودم پدر یکی از بچه‌ام. گفت دهنت رو مرد که بچه باز پول بفرست زر مفت نزن. نوشت دیگه بی حساب شدیم. اگه تو از من فیلم داری، منم از تو فیلم پخش می‌کنم که زن که داشتی. من میشم تو گو خوردی هم فیلم داری، گوترش خوردی که پخشش کنی. حالا دیگه نمی‌تونم بگم چه فحشی سن. نمیخواد بگی. نوشت فلان شده، اینقدر خورده بودی و کشیده بودی که اصلا نفهمیدی ازت فیلم گرفتم. گفتم کدوم فیلم عوضی؟ که گیت که فیلم اومد از سولی. اونم تو چه پوزیشنی؟ سولی؟ آره پشمام. خب گفت کاملشو گذاشتم واسه هر وقت که بخوام به فنات بدم. جرأت داری یه بار دیگه اسم فیلم و کلاس و این حرفا بود. حاجی منم واسه اینکه کم نیارم گفتم مثلا منم خیالی نیست. همین امروز فیلمتو پخش میکنم ببینم کجامو میتونی بخوری. نمیخواستم فیلم رو پخش کنم. فقط نمیخواستم میزی تارگت باشم که فکر کنه کار درستی کردم. حالا که گفتم ولی دیگه تبر زده بودم. آخه باورم نمیشه که فیاض با سولمازم چیز مانی صبر کن. یعنی چی تبر رو زده بودی؟ مافیا بازی نمی‌کنی؟ نه. بازی کن. حال میده. 2 روز بعد خبر کشته شدن سولماز به مانی و پدرش میرسه. این وسط مانی حدس میزنه که ماجرا باید زیر سر فیاض باشه، اما حسابی ترسیده بود. حتی جرئت نمیکرد که ماجرا رو برای پدرش تعریف کنه. 2-3 روز نه مدرسه میره نه آموزشگاه. بالاخره پلیس میاد سر وقت پدرش و به عنوان یکی از مظنونین پرونده که با مقتول رابطه داشته بازداشتش میکنه. مانی نمیدونست چی کار باید بکنه. عذاب وجدان مثل خوره میفته به جونش و نگرانه که پدرش به عنوان قاتل گیر بیفته. از طرفی دلش میخواست که از فیاض انتقام بگیره ولی میترسید دوباره یه تصمیم اشتباه دیگه بگیره و وضعیت بدتر بشه. با این حال اونقدر بچه پرروه که میره با همون سیم کارتی که به اسم سولماز بوده به فیاض پیام میده و مینویسه خیلی اشتباه کردی، حالا دیگه فیلمی که سولماز رو کشتیم دست منه، اشتباهت این بود که نفهمیدی من سولماز نیستم. فیاضم اینجا داغ میکنه، اونو تهدید به مرگ میکنه و میگه تو رو هم پیدا میکنم و عین سگ میکشم و این میشه همون مدرکی که بعداً توی دادگاه به مانی کمک میکنه. بالاخره رفتی پیش پلیس؟ آره اولش با هم گفتم با هم رفتیم تا همون کلانتری که براش اعزاری فرستاده بودن. بابا چجوری آزاد شد اصلا؟ آخه موقع مرگ سولماز با هم تو جلسه با هیئت مدیره بود. یه نفر که نه چند نفر شهادت دادن. پلیس هم آزادش کرد و هیچ وقت تو همه عمرم انقدر از دیدن با هم خوشحال نشده بودم. پریدم بغلش گریه کردم و همه چیو گفتم. فیاض چطوری سولمازو کشته بود؟ کجا کشته بود؟ مثل اینکه سوارش کرده بود. اینا خیلی وقت نبود با هم آشنا شده بودن. نقشه ریخته بود که به سولی نزدیک بشه. اونم فکر کرده بود مادر یکی از 4 تاست. بعد فهمیده بود خیلی جوونه و اصلا بچه نداره و مجرد. حد زده بود با پدر یکی از این بچه‌ها رابطه داره و پدر شماره کارت اینو داده. خلاص خودش بهش نزدیک میکنه و فاز عشق عاشقی رو برمی‌داره. سولی هم که گفتم خیلی دختر پیکمی داغونی بود. زارد پا میده و فیاض هم نقشش بوده که ازش فیلم دارک بگیر و جلو اخاذی‌ها رو بگیر. خلاص تو ماشین سر اخاذی دعواشون میشه و سولی بنده خودم بی‌خبر از همه جا نمیدونه چی میشه. این 2 تا چاقو میزنه بهش. تو دادگاه فقط می‌خواسته بترسونتش فقط. بعدم ماشین میندازتش بیرون. ولی مردی که چیز خود شب تو جاده بیرون شهری ننداخته. خب تا یکی اینو ببینه و برسونه به جای بدبخت خونریزی مرده بود. تو الان عذاب وجدان نداری بابت سولماز؟ حاجی حیف نده سری جدت. ما الان بعد 4-5 سال یادمون رفته بود. حالمون رو خراب نکن. مگه اینجور چیز اصلا یاد آدم میره؟ الان که بزرگتر شدم فکر می‌کنم مثلا تقصیر من نبود. به خدا چون فکرشو بکن این دختر تو این سن و سالی که هم این سیریش 2 سال چسبیده به بابای من که هیچ کی 2 ماه تحملش نمیکنه. بعد معتادم بود. همش رو دراگ بود. هر چی می اومد ترای میکرد.
مثلا اومده بود به من درس بده، به من گفته بود معلمه، ولی چیکاره بود؟ تتو کار. کارش بد نبود، 5 تا تتو واسه من زد تو اون سن. 2 تا شده بدجاست، نمیتونم نشون بدم جلو دونه، ولی اون ستاره میخوای ببینی؟ نه قربونت، نه مرسی. از وجدان نداشتی؟ اینو در نرو بگو. از وجدان چیه؟ 10 سالم بود که سولی پاش به خونه ما وا شد. از من 9 اکتبر تا 12 سالگیم یه پسری ساخت که گل زده بودم باش. اولین پیک عرق رو با اون زدم. تو اون سن برام ویپ خرید، بهم گفت بابات نخر. 10 سالم بود، منو با دختر همکارش دوست کرد. سال بعد یه بار مست بود، منو بوسید، گفت دختر رو بعد اینجوری ببوسی. بعدش هم اگه پا نداده بود به فیاض، اگه فیلمش نیفتاده بود دست اون مرتی که حول، حالا زنده بود. مسیری که سولی میرفت تاش همین بود که دیگه حالا من یه ذره جاده رو کوتاه کردم داشت. Rest in peace. پرونده فیاض هنوز تو جریانه. معمولا نتیجه این مدل جنایت‌ها به خاطر جنبه عمومی جرم و شاکیان خصوصی چیزی جز اعدام نیست. از طرفی خانواده‌ها به خاطر آبروی پسراشون مدت‌ها جلو نمی اومدن و حتی اون آموزشگاه آزاد هم تلاش می‌کرد که پرونده رسانه‌ای نشه. از طرف دیگه وکیل مدافع فیاض موفق شد که خانواده سولماز رو راضی کنه که دیه بگیرن. ولی نهایتا نسل معترض زد با تمام ندونمکاریاشون این جسارت رو پیدا کردن که دایره جرایم این مدلی رو برای آدمای متعرض و متجاوز تنگ کنن. با انرژی اونا جنبش میتو توی جامعه محافظه‌کار ایران جون گرفت. دست آخر پسرای قربانی این آموزشگاه هم سکوت رو شکستن و پرونده به جریان افتاد و تا اونجا که ما اطلاع داریم فیاض فعلا تو زندانه و منتظر حکم نهایی. خب دوستای کارگاه اسمیتی، ممنونم که منو همراهی کردین. لطفا نظرات و کامنت های خودتون رو در مورد پرونده تعرض به نوجوانا به ویژه پسرها برام بنویسین و توی کامنت ها با هم دیگه در این مورد گفتگو کنین. در ضمن بنویسین به نظر شما حکم عادلانه در مورد فیاض چی باید باشه. یه بار دیگه ازتون میخوام که با لایک و سابسکرایب بهمون انرژی بدین تا برنامه بعدی و یه پرونده پرماجرای دیگه همتون رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.